هر روز که از بحران زهرخوران هسته‌ای توسط رژیم و شخص خامنه‌ای می‌گذرد، جام زهر اثرات خود را در پهنه‌های گسترده و بیشتری در نظام ولایت فقیه نشان می‌دهد. جنگ و جدال‌های باندهای درونی رژیم بر سر مذاکرات، موضع‌گیری پاسدار فیروزآبادی علیه رسانه‌های وابسته به سپاه و بسیج و در حمایت از خط خامنه‌ای در زمینه مذاکرات، سخنان آخوند حسن روحانی در چهارمین جشنواره ارتباطات و فناوری اطلاعات، موضع‌گیری پاسدار جزایری علیه حرف‌های پاسدار فیروزآبادی و علیه باند رفسنجانی روحانی و غیره، همگی از علائم جام زهری است که سرتاسر پیکره نظام ولایت را مسموم کرده است. در چهارمین جشنواره ارتباطات و فناوری اطلاعات با مسخره کردن بلندگوها و منابر آخوندی از جمله باند خامنه‌ای، مدعی می شود دوران بلندگوها و منبرها و تریبونهای یک طرفه به سر آمده است. روحانی وانمود می کند که گویا مخالف ممنوعیت ویدئو در سالهای اول روی کار آمدن حکومت آخوندی بود و همچنین ادعای ناراضی بودن از محدود بودن پهنای باند اینترنت در کشور و غیره را می کند. رسانه ها و مهرهای باند ولی فقیه نیز ادعاهای روحانی را مورد تمسخر قرار می دهد. ایدسان ها به روحانی سوابق او در سرکوب و مدیریت نهادهای امنیتی رژیم از جمله ریاست شورای عالی امنیت رژیم را یادآوری می کنند و به او گوشزد می کنند حوزهای امروزی او مغایر با آن سوابق است. توصیه عناصر باند رقیب به آخوند روحانی این است که در نظامی که بنای آن بر سانسور، سرکوب و اختناق استوار است، نمی شود با ادعاهای امروزی پسند سیاست جا کردن خود و باند خود را در دهکده جهانی پیش برد و نگاه کت خدای دنیا را نسبت به نظام تغییر داد. حرف ایادی رقیب روحانی به درستی این است که سرشت تمامی مسئولان و نهادهای این نظام بر اساس سرشت نظام سرکوبگر ولایت فقیه است. روزنامه رسالت 30 اردیبهشت 93 در سرمقاله‌ای در پاسخ به حرف‌های روحانی در جشنواره ارتباطات از روحانی سوال می کند همانطور که فرمودند دغدغه پهنای باند اینترنت را دارند، دغدغه فعال شدن در شبکه‌های اجتماعی را دارند، اما دغدغه استبداد پیام در شبکه‌های مدرن و مسمومیت‌های فرهنگی ناشی از آن را ندارند. چگونه است در دولت تدبیر و امید گفته می شود دوران منبر به سر آمده است؟ وقتی اجازه نقد توافق هسته‌ای در رسانه ملی داده نمی شود، منتقدان بی سواد، بی شناسنامه، انحصار طلب و مستبد معرفی می شود و ساخت یک فیلم مستند را به توپ و تشر، محکمه و داغ و درفش می بندند و به نقدهای مشفقانه عنایتی نمی شود. آیا این حکایت از ارتباط یک سویه و یک طرفه نمی کند؟ کیهان ولی فقیه نیز در سرمقاله 30 اردیبهشت 93 می‌نویسد برخی از این اظهار نظرها با مبانی انقلاب اسلامی، مواضع امام و رهبری، به ویژه سوابق فکری و سیاسی خود آقای روحانی زاویه دارد. این تندی‌ها چرا حادث می‌شود؟ سرمقاله نویس کیهان سپس می‌نویسد عجیب است که یک مقام ارشد دولتی بگوید کشور با شعار درمانی و گفتار درمانی درست نمی شود و دوره شعر و شعار سپری شده، اما خود از همان موضع رفتار کند و هنوز در حال و هوای تبلیغات انتخاباتی باشد. در اصطلاح عامیانه زنگ انشا و حساب دوتاست. حرف آخر نویسنده کیهان با روحانی چنین است: ضرورت دارد نقشه راه جدیدی برای دولت بر اساس راهنمایی‌های مشفقانه رهبر معظم انقلاب ترسیم شود که گفتند جلوی ضرر را از هر کجا بگیرند منفعت است. اگر صرفاً ادعاها و حرف‌های طرفین، یعنی روحانی و رسانه‌های باند ولی فقیه و نه مواضع عملی آنها مورد بررسی قرار گیرد، در نهایت این سوال پیش می‌آید که در کادر منافع نظام ولایت حرف کدام یکی از طرفین دعوا درست است؟ باید گفت هر دو درست می‌گویند. نگرانی و دغدغه خاطر آخوند روحانی این است که با توجه به جو انفجاری جامعه و نفرت عموم مردم از این رژیم، به ناگهان انفجار خشم مردم
ریش و ریشه آخوندها و نظام ولایت فقیه را از بنیان می‌سوزاند. حرف باند ولی فقیه نیز از این جنبه واقعی است که اگر در رژیم ولایت فقیه کوچکترین منفذ و شکاف در کوه اختناق و سرکوب رژیم به وجود بیاید، آن منفذ و شکاف لاجرم به درهی تبدیل می شود که پیامد آن انفجار خشم توده های مردم است. این است بنبست نظام ولایت فقیه که در نهایت به سرنگونی رژیم ختم خواهد شد.